سلام دوستان، خوش اومدین به این ویدیو. من سامی پارادوکس هستم. امروز اومدیم ژنرال رادان یکی از باس فایت های چالشی ایلدن رینگ رو بزنیم. دوستان من اینجا شروع میکنم. مکانش اینجاست. اینجا باید بریم. برای اینکه برین این چیز خیلی مهمه که بهتون میگم. برای اینکه برین توی همین ژنرال رادان رو بتونین یعنی بزنین تو منطقه باس فایت، باید یه بار شهر طلایی رفته باشین، یعنی داخلش گریسا اینجا رو فعال کرده باشین، باس فایتش هم زده باشین که بتونین ژنرال رادان رو بزنین. در غیر این صورت نمیتونین دیگه. حالا بریم بزنیمش. چند رو داشته بودم؟ 3 یا 4 بود. 3. ببین اصلا مسیر اصلی برام مهم نیست، همینو میرم. خدا شکر که انمی اذیت همون نمیکنه سر راهمون بیاد. اینجا یه نگریس اینو فعال کنین، به چخ نرین. خب همین مسیر صافو باید بریم دیگه. اونا گریسمون اونجاست. باید این چیزایی داره که توشون نمیدونم یه چیزی میچرخی، گردالیه. بعد حالا بهتون نشون میدم، مثل پورتال دیگه. اون پورتال اونجوریه. بعد اینا بریم اونو فعال کنیم، یه سو یعنی بزنیم. بعد میریم میشه جنرال رادان. بیگ بعد خورد صورتش. من اون سگا یه بار منو کشتن، اینقدر ضعیف بودم. یعنی دیگه بزنیم ریدیم. با ول کن دیگه، چی همش کرم میگیری اینا رو بزن. ولی خب بذار بزنم. خیلی فکر می‌کنن نمیدونم چرا فقط از راست میزنه. یعنی من دیدم که رو اسپسی از راست اینجوری میزنه. بابا از چپ هم میزنه به خدا. گیمرای معروف رو دیدم اینجوری اینجوری اینور میزنن، یعنی اینور نمیزنن، من میزنم. اصلا ولش کن. داش نوکرتم تو هم. اینم یه ویدیو میسازم اینم میزنم اون ویو بگیرم. خوبه یه باس فایت پیدا کردم. مثلا منطقه‌اش کجا؟ پشما اونو نگاه کنین. اونجا شبیه اسکلته. حاجی باس فایت شب، یعنی معناش آره دیگه شبه. همونجوری یه به یه باس فایت دیگه برخوردیم. بخشی الان من ندادنیت. آخ اینو ولش کن. این ما رو به چخ میده. چرا بردیم؟ خب نزن دیگه حروم لقمه. میخوام یه فوش میاد میزن. عمو ارزونی از ویدیوهای پدرام نایت یاد گرفتم. همین الان میگم اسکی رفتم. نخر اسکول چیکار میکنی؟ این لباس های چی؟ بله ایلدن رینگه. غافلگیری های تخیلی. حالا بیا میگه ولمون میکنه. ول کن بیناموس. بیا اون انتر اون بالا میبینین، اون قوله اون بالا، اونم قراره ما رو بزنه. باور کن. هر نمیدونم کجا میرم. خب ول کردی؟ راحت شدی؟ اون میخواد ما رو بزنه. بزن. یه نه اونو برداشت پرت کنه. خب همین دمت کردم. بشی رو زمین. خب 3 کوسه این بری. اون بیناموس من گذاشت ما رامونو درست بریم. داشتیم اشتباه میرفتیم. با چیه باس فایت شبای سوار اسبم شوالی هم میزنن. را برو. خب یا علی نیاف پایین یه بری. اینا رو ناکن. این چوبه حالا خواستین هر راهی برین. حالا اگه این راه اومدین با این چوبه بریم پایین راحت. فال نمیج نمیخورین اینجوری بپرین. باید به این منطقه نزدیک میشه مواظب باشین. این سگای تیرکس مانندن. چی یعنی این سگا؟ خیلی وحشی ان. نگاه کن چشمشون قرمزه. اینا بگیرن جرتون دادن. قطعا پشت سرمه و من پشت سرمو نگاه نمیکنم، چون اگه نگاه کنم اتفاق. یا علی آتیش داره میزنیم اینجا. فکر کنم تو یوتیوب خشونت حساب نشه. نه چون من ربطی نداره. اینجا هم گریسش رو فعال کنی. اینجا اینا دارم هم دیگه مبارزه میکنن. به شما ربطی نداره. حالا خودمو درگیر نمیکنم. همینو میگفتم. پورتال دیگه. چیزی گردالی چی آخه؟
بله. دوباره هم چرت و پرت های این چی میگفتن این نوشته ها میومد بالا، ما میخوندیم تو ویدیوهای قبلی. خدایی لایک کنیم، کامنت بذارین آقا، ما داریم زحمت میکشیم. نه حالا منظورم اون میم رضا پیشرو نبود، کلا دارم میام زحمت میکشیم. ساعت چند الان؟ ساعت 2 شب دارم براتون ویدیو میگیرم، 2 صبح البته، حالا این وسط 2. یعنی ببین بی ربط ترین چیزا رو میارم وسط. ولکن بریم. خب اینجا این مکان در میای تا به 2000 بیفته کجایی، من بهت میگم. نه کن خودم هم نمیدونم کجام. نه شوخی کردم. اینجا یه نگریس داره، اون حتما فعال کن، اونی که این ویدیو رو میبینه فعالش کن. این ور برو بابا سامیار. هیچی. من خودم گیمر مورد علاقم حالا تو النرینگ نه ها، کلا گیمر مورد علاقم اسکورپوروه. امیدوارم یه روز اسکورپورو این ویدیو رو ببینه که هیچ وقت نمیبینه. میایین اینجا میتونید ما اینا صحبت کنین اینا. اسم این یارو هم یادم نمیاد چیه، اصلا کنه مغزم ساعت 2 شب نمیکشه. اینم الکساندر گلامبر، نه واقعا جدی اسمش الکساندره، پخته پسه. خب بعد بیایم با این یارو صحبت کنین. این داشتم اول بازی احتمالاً دیدینش موقع لودینگ زبونم گرفت. همون گزینه اول میذاره رادیو. اینجا داستان همین جنرال رادان رو توضیح میده. آجی چه خبره. عاشق این عکس جنرال رادانم. ببین اسب انقدر کوچیکه نمیتونه، یعنی جنرال رادان انقدر گنده است اسبش کوچیکه، مثلا سایزاشون منطقی نیست که این سوار این به این گندگی سوار اون بشه. حالا ما اینجا رو اسکیپ میکنیم چون خشونت توش داداش اسکیپ شو. اسکیپش کردیم چون خشونت داشت، ممکنه یوتیوب گیر بده. چیز خاصی هم نداره، بعد همین تموم میشه، اونو میخوره تموم میشه، یعنی چیز همین شون دادن چیزش. ولله کدوم سمتی دارم میرم مثلا گیج شدم. این آسانسور، یه آسانسور دیدین اینجوری همینو بریم پایین به جنرال رادان میرسیم. باز فایت چالشی من فکر می‌کردم خیلی قویه، من اینو بزنم خیلی گنگم بالاست، ولی دیدم نه این خفن ترا هم هستن، یعنی هیچ چی بودن. جنرال رادان 10 تاش هم مثلا اون نمیتونست بزنه. مثلا همون خفنا مالنیا هست که همه میشناسن دیگه، ردگان هست، المس که آخریه. دوباره بیاین اینجا اینو بزنین. بعد الان یادم افتاد چی. ببین همین که وارد میشین جنرال رادان تیر کمونش رو حواله شما میکنه، یه تیر حوالتون میکنه به قول اسکورپورو. نگاه کن فرو میره، انقدر دمیج میده. حالا من خودم جا خالی ندادم دمیجش رو ببینیم که نخوریم. اومد سمت جا خالی بدین. با اینا رو میبینین، اینا یارای کمکی ان. سری رفتین چین مثلث 3-4 بار بزنین که یعنی بیاد دیگه. 3-4 بار حالا لفظ میگم، کلا یه بار بزنین میاد. میگم اینجوری بزنین که سریعتر بیاد. بعد با این یارانا زلال دل حمله کنیم به سمت جنرال رادان. ببین قشنگ زاویه‌ای رفتم که بهم بخوره. اینو زد دوستان، همیشه میافته دنبالتون انگار سگ یزید داشت. ولمون کن سگ سرابی. یادم فقط باشگاه اومدم برم یه سکسی های افتاد دنبالم، اصلا نگاه نکردم چه شکلیه چیه، فقط رنگش دیدم، فقط فرار کردم از طرف، پشت سرم هم نگاه نکردم. بابا چه گویی داری میخوری دوستان. سعی کنین هر چی میتونین نزدیکش نشین. من میگم شما به نظرم برین یه دونه بیلد بچینین که با تیر کمونتون همخونی داشته باشه، که با تیر کمون از دور بزنین، و یعنی راه دیگه میگیرید جرتون میده. اصلا خیلی قویه. همین الان هم دارم مثلا نگاه کن انقدر دمش. خب باس فایت قبلی که گذاشتم فکر کنم مردم. بابا بینوز این چیه میزنی دریوز؟ اینجوری که فرار کنین. این چیزاشو یه دفعه قاطی میکنه چرخشی میزنه. نگاه کن یه دقیقه ما اینو فعال کنیم. یک یار کمکی دیگه الکساندر گلامبر بلهامبر. اون یارو نرم جانی با الکساندر گلامبر نمیدونم چی باید چرت و پرت زیاد میگن تو اینستا. داداش ایران نصب کن عالیه. دوستان نصف جونش برسه همچی شهاب سنگ میشه، پرواز میکنه بر دامنه های آسمان.
ناکن الان پرواز میکنه. من میخوام بدونم قبل اینکه چیزش کنم میتونه فرار کنه یا نه. اوه گرفت. رفت. ببینید من این ویدیو دیده بودم، میرفت یارو لب آب موقعی که داره سقوط میکنه، این میرفت تو آب باگ میخورد میمرد. 1000 بار اینو امتحان کردم، فقط باعث مرگ خودم شد. بریم تو اون ویدیوهای خارجی که اینجوری ریدم. فکرم کسی درمونو باز کرد. حاجی من چقدر اسکلی داداش، کجا دارم میرم؟ اونجوری حرکت زد سمتتون چیز میاد، یه شعاع مانند نشون داد. الان دوباره بهتون میاد. سنگا رو برداشت دوستان، فقط ازش دور شین چون اینا یه دفعه قاطی میکنه میاره سمتتون، میخوره بهتون میمیرید. فقط سعی کنید بهش نزدیک نشین، شمشیراش بهتون نخوره چون دمیجش خیلی بالاست. منم الان میرم سمتش میمیرم با این لول 200 چندم نمیدونم. چیز شد. چی میگن؟ وای بیا عقب. بیا وای این حرکت رو زد فقط فرار کنین. جهشی فقط به سمتتون شمشیر میزنه. اینا اینجوری چیز میکنه. تو همینطور کی میری؟ من اینجام. کف شمرونم ولی کف تهرون بشه هانکاراس. نمیدونم گرمی میپیشن واسه تا مانده. آهنگ بود بابا، آهنگ بود برش. داشت فکر نکن جنگی. خواستم بگم فکر اینجوری که فقط بود دو اینچا اینا بخوره اینجوری دمیج میده. خیلی دمیج میده بابا. من اینو یه ببین جونش به گوز بنده. بمیر دیگه بینو. 1 ثانیه، فقط 1 ثانیه دیر میکردم الان تو اون دنیا بودم. بله گریت رون و این چیزشو میده. بعد بیاین اینجا چیزه. این چیه بابا؟ کجاست؟ ایناش. بله یادت فکر ویدیو بی کیفیت نه مشکل خودمون شمشیرای اونجا زنگ زده. یعنی شمشیراش حالا هر چی اصلا ولش کن، نمیگیرین من چی میگم. و اینجا نشون میده زمین و زمان تغییر کرد. جنرال رادانو زدیم که الکی زمین و زمان رو ما تغییر میدیم. شد اسرائیل موشک زد. خب همین این همه زحمت کشیدیم کشتیم همین. نه فکر کنم پوت شدیم دیگه. بمب اتم زدن و خودمون رو نشون میدادم. کل خونمون نشون داد دیگه. بسته همه فهمیدم میز غذا خوری و بالش تکامون. بالش تک چیه بابا؟ مگه خوراکیه اون؟ میگفتن تو شیر میریختن. چی میگم بهشون؟ کوسن رو موب میذارن آبیه، همونا رو میگفتن. بعد به اینجا رسید. نه همین بغل یه نگریسه. اونجا میتونین کوست این دوتا رو برین. حالا اینجا که نمیگم چیز دیده بودم ادامه کوستش اینجا بود. من که دادم اینو کشتم متاسفانه. خب دیگه چیزو زدیم، رادان زدیم دیگه. خیلی خفنیم. امیدوارم این ویدیو خوشتون اومده باشه. لایک کنید دوستان، لایک کنید، زحمت داریم میکشیم. تا ویدیوهای دیگه خدا نگهدار. 2 هفته دیگه میام.